من این موبایل را که از اینجا میگیرم تا زمانی که من خودم بر ندارم آیا این تصادفی از جای خود بلند شده میتونه؟ یک کسی باشه که باید ایره از جایش تکان بده. تصادف در محل تخریب استفاده میشه، نه تعمیر. میگه دو موتر تصادف کرد، تخریب هست. تصادفی یک حادثه پیش شد، تصادف تخریب هست. این نظم و نظام دنیا، این تصادف باید تعمیرش تصادف هست. این دنیای تو نظم داره، ذره در درونی از این نظام در آسمان و زمین ذره خلای پیدا کرده نمیتونی، تصادف هست. جایی که اثر قدم را میبینی، یعنی به اصطلاح پل پای را میبینی، میگه از اینجا قدم گذشته. ای آسمان با این بزرگی، زمین با این طبقاتش، آسمان با این زیباییش و بحرها با این امواجش دلالت به یک ذات لطیف و خبیر نداره؟ سوال ایجاد میشه. اگرچه سوالا قابل مطرح نیست، گاهی اوقات این سوالا رو ما شنیدیم از جوانا، پس خدا را کی به وجود آورده؟ خدا را کی به وجود آورده؟ این سوال را اگر ببینیم خود سوال غلط هست. اگر از این انسان سوال کنه، از این انسانی که گپ میزنه که خدا را کی به وجود آورده، اگر بگویش بالفرض العیاذ بالله که خدا را یک خدای دیگه به وجود آورده، آیا سوال نخواد کرد که او خدا را کی به وجود آورده؟ سوال غلط هست یا نیست؟ من یک مثال عقلی براتون میگم. یک کسی که یک مرمی را فیر میکنه، میگه مرمی را فیر نمیکنه تا زمانی که نفر پشت سر ما فیر نکنه. او پشت سر میگه تا زمانی فیر نمیکنه که پشت سر فیر نکنه. ما تا زمانی فیر و شلیک نمیکنم تا او پشت سر فیر نکنه. امی تو بگذار برو. آیا چیزی فیر خواهد شد؟ متوجه هستن؟ تا به اخیر را فیر نخواهد شد. این باید یک کسی باشه که فیر کنه، یک کسی باشه باید که خلقت کنه، که او خودش خلق نباشه، او خودش مخلوق نباشه. علم به این باورمند هست که یک چیزی هستی از نیستی به وجود نمیه. ما که هستیم از نیست به وجود آمدیم؟ نه خیر. باید یک کسی هست باشه که ما رو از نیست هست کنه. گپ فهمیده میشه؟ یک چیزی که هست باشه از نیستی به وجود نمیه. علم میره میگه آیا یک چیز از ناچیز به وجود میه؟ امکان نداره که یک چیز از ناچیز به وجود بیه. ما نبودیم یک زمانی، یک کسی هست که ما را هست کرد، از نبود ما را هست کرد، که او خودش باید باشه، که او الله هست. یک روزی یک عالم مسلمان که چند سوال مونده حل میشه، همراه یک ملحد مناظره داشت، خدا ناباور مناظره داشت. از او پرسان کرد، گفت قبل از خدا چه کسی بوده؟ قبل از خدا چه کسی بوده؟ بریزی چی میگه؟ میگه قبل از عدد 4 چیز؟ گفت 3. گفت قبل از عدد 3 چیز؟ گفت 2. گفت قبل از عدد 2 چیز؟ گفت 1. گفت قبل از عدد 1 چیز؟ گفت چیزی وجود نداره. گفت من خیلی تو سوال میکنم، وقتی که قبل از واحد مجازی یک مجازی چیزی وجود نداشته باشه، قبل از واحد حقیقی چگونه تصور داری؟ دیگه سوال میکنه، میگه خدا را دیدی؟ میگن نه. میگه خدا را چشیدی؟ میگه نه. میگه خدا را لمس کردی؟ میگه نه. میگه خدا را بوی کردی؟ میگه نه. نعوذ بالله میگه خدا وجود نداره. یزی سوال میکنه، عقلت را دیدی؟ گفت نه. گفت عقلت را چشیدی؟ گفت نه. گفت عقلت را بوی کردی؟ گفت نه. گفت پس دیوانه هستی، خیلی عقل نداری. گفت عقل ما دیده نمیشه. گفت خدای واحدم دیده نمیشه، توانایی دیدنش را نداری، نمیتونی او خدا را ببینی. آیا ندیدن به معنای موجود نبودن هست؟ که اگر ندیدیم یعنی موجود نیست؟ این خب پس قوانین خودشان زیر سوال میره، که اگر ما هر چیز رو بگوییم که ندیدیم موجود نباشه، خیلی چیزها رو باید رد کنیم. من سوال میکنم، این تصویر تلویزیون از کجا میه؟ کدام روز پشت سر تلویزیون دیدین که تصویر از کدام طرف میه؟ خب بگین تصویر دیگه وجود نداره. این صدای تلفن که وقتی که شما زنگ براتون میه، این صدا رو کدام روز دبرو استارت شده که این صدا در این منطقه رسیده، این در این منطقه رسیده؟ تو میشه بگین صدا وجود نداره دیگه. قانون جاذبه زمین، همین جاذبه زمین وقتی که یک چیز از طرف بالا به طرف پایین میاد، به طرف پایین جذب میشه. قانون جاذبه زمین رو باور دارن اما دیده نمیشه. خیلی بگو قانون جاذبه زمین وجود نداره.
یعنی هر چیزی که ندیدیم دیگه وجود نداره. یک کس را یک جای میزنه، یک جای را درد میرسه، آیا درد دیده میشه؟ بگو که درد وجود نداره. یک کسی گل را بوی میکنه، بوی گل دیده میشه؟ اما وجود داره. این تشبیه نمی کنیم با الله، چون که لیس کمثله شیء، مثل الله کسی نیست، مثل الله ذات نیست. او یک ذاتی هست که فرا طبیعت هست. ما و تو توانایی از این نداریم که او رو باید ما ببینیم. از تو علمت کامل هست؟ کی دیگه تقاضا رو کرده میتونه که ما علم کامل هست؟ از تو دیدت کامل هست؟ پشت سر خود را می لحظه دیده نمیتونی. با دیدی ناکامل، با علم ناکامل ما میخوایم ذات کامل رو ببینیم. این خو عقل نمیپذیره. بگذاری گپاره. سختترین حالتی که برات میه، چرا پدر رها میکنی؟ چرا مادر رها میکنی؟ چرا در سختترین دردها، در سختترین حالت میگه خدا خدا خدا؟ چرا وقتی امتحان مکتب و پهنتون و کورس میگه برای من دعا که خدا مرا کامیاب کنه؟ یه جای چرا دلت خدا میخواه، قلبت به طرف خدا میلان داره، خب ما نمیفهمیم. قلب میگه انسان خدا وجود داره، این زبان گپ که میزنی میگه خدا وجود داره، متوجه باشی.